شخصیت شما میتونه ابعاد مختلفی داشته باشه که خود شما هم ازش بی اطلاعید. این تست روانشناسی تصویری میتونه رازهای زیادی در مورد شخصیت شما فاش کنه. فقط توجه کنید که اولین چیزی که با دیدن این تصاویر به ذهنتون میرسه همون ملاکه. اولین چیزی که به ذهنتون میرسه. در اولین نگاه به این تصویر چه چیزی دیدید؟ اگر شما 3 درخت رو دیدید که در مقابل غروب خورشید قرار دارند، شما فردی راحت و خوشگذرون هستید. اما اگر چیزی شبیه یک گربه یا ببر دیدید، شما فردی مصممید که به تصمیمات خودتون پایبند هستید. شما از اون دسته آدما نیستید که اهل مصالحه باشید. اولین چیزی که توی این تصویر میبینید چیه؟ اگر یک چهره رو میبینید، شما فردی آرام و قابل دسترس هستید. مردم با شما احساس راحتی میکنن و مشکلات خودشون رو با شما در میون میذارن. برای اینه که شما فردی بسیار دلسوز هستید. ولی اگر توی این تصویر شما جادوگری با یک عصا توی دستش میبینید، این به این معنیه که شما توی تمام کاراتون یک فرد جاه طلبید. شما میخواید توی هر کاری که دارید انجام میدید بهتر از بقیه باشید. به این تصویر نگاه کنید. آیا از نظر شما توی این تصویر حبابا دارن تکون میخورن؟ اگر توی این تصویر تکون خوردن حبابا رو میبینید، نگران نباشید. شما یک فردی هستی که دارای ذوق هنری بالایی هستید. به این تصویر نگاه کنید. شما توی این عکس 3 تصویر متمایز رو باید ببینید. ولی چیزی که مهمه، اولین چیزیه که به ذهنتون میرسه. اگر در نگاه اول شاهد یک نوزاد توی این تصویر هستید، پس شما فردی هستید که از اینکه با خودتون در تنهایی وقت بگذرونید لذت میبرید. شما معمولاً دوست دارید یا تنها باشید یا با نزدیکترین دوستانتون وقت بگذرونید و از شلوغی و مهمونی‌های بزرگ دوری میکنید. اما اگه توی همین عکس اولین چیزی که به نظر شما اومد درخت‌ها هستند، شما یک آدم پر انرژی هستید که چالش‌های زندگی رو با سرعت انجام میدید و توی زندگی دنبال تنوع هستید. با دیدن این تصویر اولین چیزی که به ذهنتون میرسه چیه؟ اگر اولین چیزی که مشاهده کردید یک درخت بوده، پس شما آدمی هستید که از اینکه با خودتون وقت بگذرونید لذت میبرید. شما ترجیح میدید از بقیه دور باشید، ولی همچنان به عزیزانتون فکر میکنید و تمام تلاشتون رو میکنید تا از ناراحتی عزیزانتون جلوگیری کنید. اما اگر شما توی اولین نگاه توی این تصویر زوجی رو ببینید که دارن به همدیگه نگاه میکنند، شما یک فرد احساساتی هستید که بسیار خوشبینه. شما با عقلانیت و تفکرتون میتونید حتی به آشفته ترین آدم ها هم کمک کنید تا خودشون رو جمع کنن و به خودشون بیان. توی اولین نگاه به این تصویر چه چیزی میبینید؟ اگه اولین حیوانی که توی این تصویر دیدید یک فوک بود، به شما تبریک میگم. شما توی منطق حرف اول رو میزنید. همچنین شما یک نابغه توی ریاضیات هستید و غیر از این ذهن شما جوری کار میکنه که یک زبان جدید رو نسبتاً سریعتر از بقیه یاد میگیرید. اما اگه اولین تصویری که توی این عکس دیدید تصویر یک الاغ باشه، شما یک فرد بصیرید. شما یک نوع حس ششم دارید که میتونید عواقب کارا رو پیش بینی کنید. شما دوست دارید که مستقل و بدون دخالت سرپرستتون کار کنید. آزادی برای شما همه چیزه. تستای شخصیت شناسی و روانشناسی میتونه چیزایی رو برای شما فاش کنه که خودتونم ازش خبر ندارید. توی کامنت ها بنویس کدوم یکی از این تستا در مورد شما صادق بود. سابسکرایب یادت نره.